شوخ و میخواره و شبگرد و غزلخوان شده ای. چشم بد دور که سرفتنه دوران شده ای. هرچی در خاطر هر کس گذرد میدانی، خوش ادا یا با ادا فهم و ادادان شده ای. تو که از خانه رهی کوچه نمیدانستی، چون چونین راه زن و رهبر و رهدان شده ای. تا پری روز شکرخنده نمیدانستی، این زمان صاحب چندین شکرستان شده ای. بر نهال تو صبا دوش به جان می لرزید، این زمان بارور از میوه الوان شده ای. می توان مرد برای تو به امید حیات، که ز خط خضر و ز لب عیسی دوران شده ای. تو که از شرم در آیینه ندیدی خود را، به اشارات که این طور صفادان شده ای. دل و جان خواه ز عشاق که با آن خط و خال، لایق صد دل و شایسته صد جان شده ای. تو که هرگز سخن اهل سخن نشنیدی، چون سخن ساز و سخن فهم و سخندان شده ای. پیش از این بود نگاه تو به یک دل محتاج، این زمان دل زده از این جنس فراوان شده ای. بود آواز تو چون خنده گل پرده نشین، ز چه عشاق شنیدی که نواخوان شده ای. جای قد سرو خجالت کشد از روی بهار، تا تو چون آب در این باغ خرامان شده ای. چون فدای تو نسازد دل و جان را صایب، که همان طور که می خواست همان سان شده ای.